ظاهراً کلیدی بنبست گفتگوها همچنان ناپیداست. ارشدترین مقام‌های دولت افغانستان و طالبان در نشست دروزه‌شان در دوحه به موضوع‌های اساسی از جمله آتش‌بس به توافق نرسیدند. ناوقت روز یک شنبه با نشر اعلامیه مشترک دو طرف گفتند که توافق شده که نشست در چنین سطح در آینده نزدیک برگزار شود. موافقه به این که گفتگوها در سطح بالا بدون وقفه ادامه پیدا کنه. امیدواری ما است که در ظرف چند هفته آینده باز هم یک دور گفتگوها را ما داشته باشیم. منابع در دولت افغانستان میگن ایجاد دولت عبوری صلح، بحث روی قانون اساسی، آتش بس و رهایی زندانیان از موضوعهای مهم هیئت بلند رتبه دولت افغانستان بوده که طالبان به آن چراغ سبز نشان ندادن. پیش از رفتن هیئت دولت افغانستان به دوحه، خوشبینی ها این بود که هیئتی در چنین سطحی راه حل پیدا خواهد کرد. اما حالا ناامیدی بیشتر شده و بسیاری های نشست را مایوس کننده می خوانند. متاسفانه شکست تاریخ تو کابل هم باعث از این شد که هیچ نوع دستاورد کنفرانس و یا نشست دوحه نداشته باشه و باز هم بازی به این شکل ادامه پیدا کنه. پاکستان و قطری ها و امریکا در فکر پیروزی و غلبه نظامی طالبان هست. دولت افغانستان هم از این نشست ناراض به نظر می رسد. معاون دوم ریاست جمهوری در پیام ایدیش اعلامیه این نشست را بی‌مفهوم و خونسا گفته است. حکومت همچنان به برقراری آتش بس تاکید دارد. توقع مردم و جامعه جهانی از طالبان این است که دست از خشونت و آدم کشی بردارند، آتش بس را به مثابه یک قاعده کلی قبول کنند و به صلح عادلانه و پایدار که خواست مردم افغانستان است تن دهند. با گذشت هر روز به ورق پیچیده وضعیت افغانستان افزوده می شود. این روزنامه ایرانی از تشکیل گروهی تحت نام هشت شیعی در برابر طالبان در افغانستان خبر می دهد. موضوعی که با واکنش تند مقامهای دولتی و سیاستگران افغانستان روبرو شده است. مشاوری پیشین رئیس جمهوری گفته همسایه شیطنت نکن. طرف دیگر اما نبرد میان نظامیان افغان و گروه طالبان همچنان گرم است. در دو روز اخیر نیروهای دولتی 7 ولسوالی را از تصرف گروه طالبان آزاد کردند. طالبان هم اعلام کردند که 2 ولسوالی را در 24 ساعتی پسین تصرف کردند. حالا شهروندان افغانستان انتظار دارند که طالبان حداقل در روزهای عید اعلامیه آتش بس کنند. امان فرهنگ، ایران اینترنشنال، کابل.